سلام، به کانال فکت جغرافیایی خوش اومدی. امروز با هم سریع‌ترین قطار جهان رو میخوایم بررسی کنیم و بیشتر باهاش آشنا بشیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردی حتما این کارو کن تا ویدیوهای بعدی هم ببینی. لایک هم یادت نره. سریع‌ترین قطار جهان که توان حرکت با حداکثر سرعت 600 کیلومتر در ساعت دارد، در شهر چینگدائو واقع در شرق چین آغاز به کار کرده و همچنین هنوز هم در حال فعالیت است. قطار مگلف که توسط شرکت راهن چین ساخته شده، یکی از انواع قطارهای متکی به نیروی میدان الکترومغناطیسی است که با از بین بردن فاصله قطار با ریل تاثیر منفی اصطکاک بر سرعت را از بین میبرد. معاون مدیر کل و مهندس ارشد شرکت راهن چین به خبرگزاری رسمی چین گفت که این قطار علاوه بر سرعت بالا، آلودگی صوتی پایینی نیز دارد و در مقایسه با سایر قطارهای پرسرعت به تعمیر و نگهداری کمتری نیاز دارد. همچنین از رقبا هزینه ساخت کمتر و پیچیدگی کمتری دارد. در حال حاضر متوسط سرعت قطارهای پرسرعت در چین حدود 350 کیلومتر در ساعت است، در حالی که هواپیماها با سرعت 800 تا 900 کیلومتر در ساعت پرواز می‌کنند. توسعه راهن پرسرعت با اتخاذ قطارهای مگلف اولویت اصلی دولت چین برای کاهش زمان و هزینه تردد میان شهرهای بزرگ این کشور است. چین فعلا تنها یک مسیر تجاری مناسب برای تردد قطارهای مگلف دارد که فرودگاه پودونگ شانگهای را به مرکز این شهر متصل می‌کند. این سفر 30 کیلومتری حدود 7.5 دقیقه طول می‌کشد و قطار با سرعت 430 کیلومتر در ساعت این مسیر را طی می‌کند. این کشور چندین مسیر ریلی تازه برای گسترش تردد قطارهای مگلف در دست ساخت دارد که یکی از آنها شانگهای را به هانگژو و دیگری چنگدو را به چونگکینگ متصل خواهد کرد. همچنین چین دارای 35,000 کیلومتر مسیر مناسب برای قطارهای پرسرعت است. ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً نظراتتون رو با من به اشتراک بگذارید.